چطور زنی رو شیفته خودمون بکنیم. شاید براتون بارها پیش اومده که بالاخره پیش قدم شدین و به خانم پیشنهاد دادین اما ردتون کرده. نکته اصلی اینجاست که فارغ از موقعیت اجتماعی یا ظاهر جذابی که میتونین داشته باشین، این موضوع دلایل مختلفی داره. یعنی کافیه یه سری تکنیک‌ها رو بدونی که باعث بشه یه خانم بالاخره جذبت بشه و در واقع یه جورایی شیفته خودت بکنیش. حالا بریم سراغ نکات. خب یه نکته خیلی مهم که شاید خیلیاتون فکر کنین و میدونین، اما من باز دوباره بهش تاکید میکنم و میگم حواستون باشه بهش. الان بهتون میگم چرا. اینه که شما ظاهرتون خیلی اهمیت داره. آقا شاید از نظر خودت فوق‌العاده خوش‌پوش و عالی باشی، اما یه کامنت‌های ریزی ممکنه وجود داشته باشه توی این موضوع. پس حتما از دوستات یه سوال بپرس. البته اونایی که فکر می‌کنی واقعا باهات صادقن و بهت راستشو میگن. و به چند تا نکته اهمیت بده. یکی اینکه نفس شما، بوی دهان شما فوق‌العاده اهمیت داره. اگر آدمی هستین که سیگار می‌کشین یا خیلی به وضعیت دندوناتون اهمیت نمیدین، حتما بهش رسیدگی بکنید و نذارین رگه‌های زردی روی دندونتون به هیچ عنوان بمونه. و بابت بوی سیگاری که دارین حتما یه فکری بکنین. میتونین از خوشبو کننده های دهان یا قرصای نعنایی حتما استفاده کنین. پس به این موضوع حتما دقت کنین. نکته خیلی مهم اینه که درسته که شما به سر آرایش نمی‌کنین، اما باور کنین مدل موهایی که دارین فوق‌العاده تو زیباییتون اثر داره. حتما یه آرایشگاه خیلی مناسب و درست حسابی پیدا کنین که بتونه مدل مویی که مناسب زاویه صورت شماست و واقعا رو صورتتون میخوابه انتخاب کنید و استفاده کنید ازش. مدل موی شما فوق العاده اهمیت داره، مدل ریش شما فوق العاده اهمیت داره تو جذابیتتون. پس سعی بکنید یه سری نکات این مدلی رو بلد باشین و حتما اینطوری نباشه که لازم باشه برین آرایشگاه مدل موی درست حسابی داشته باشین. بتونید خودتون تو خونه موهاتون یه مقدار حالت بدین. پس سعی کنید یه سری مهارت‌ها رو یاد بگیرین. ببینید مثل اینه که یه دختر واقعا با یه آرایش افتضاح بیاد جلوتون، چه حسی نسبت بهش پیدا می‌کنید؟ یا اینکه دهنش بوی بد بده یا دندوناش مرتب نباشه. پس حواستون به این موضوع باشه. توی شما هم باید این موضوع رعایت. نکته مهم بعدی این که اگه میخواید واقعا یه زن شیفتتون بشه، لطف کنین خسته کننده نباشین. حواستون باشه اینکه کم حرف باشین، حرفی برای گفتن نداشته باشین و نتونین ارتباط بگیرین با یه خانوم، باعث میشه که خیلی ازت دور بشه و احساس کنه واقعا چه معنی میتونه داشته باشه این رابطه. اگه دقت کرده باشین یه سری از دوستاتون که یه مقدار شوخن و شر و شیطونن، دخترها خیلی بیشتر باهاش ارتباط میگیرن حتی اگر نخوان باهاش وارد رابطه بشن. و این موضوع توجه خودتون هم احتمالاً جلب کرده و حتی خودتون هم وقتی اون دوستاتون هستن پرشورتر و شادتر هم هستید. پس بدونین که این موضوع خیلی جذب کننده است واسه خانم‌ها. اگر آدمی هستی که درونگرایی، احساس می‌کنی خیلی حرفی واسه گفتن نداری، مخصوصا اوایل رابطه، حرفاتو آماده بکن و حرف برای گفتن داشته باش. نمیگم حالا نذار هیچ سکوتی برقرار بشه، ولی اینکه تو حرفی برای گفتن داشته باشی و بعدش بخوای بینش استراحت کنی و صحبت نکنی، با اینکه بلد نباشی چی بگی، چه بحثی رو داشته باشی و چه موضوع را بندازی، زمین تا آسمون فرق میکنه و خانم‌ها هم این تفاوت. حالا اینکه چی بگی دیگه به خودتون بستگی داره و به هنرتون. حالا اینکه بگین نمیخوام صحبت کلیشه‌ای بکنم و همش بحثای جدی بکنینم، شاید خیلی جالب نباشه. پس سعی کنید تو انتخاب موضوعاتتون دقت کنید. میتونید از چیزایی که دوست داره بپرسین و ببینین دقیقاً نکاتی که نظرش رو جلب میکنه چه موضوعاتیه، بحثش رو بندازین، در موردش اطلاعات بگیرین، یه ذره جستجو کنین، سرچ کنین، در مورد دقیقاً همون حرف بزنین. خیلی جذاب میشه. پس در کل حواستون به ظاهرتون باشه. لباسای کهنه‌تون رو نپوشید، یه لباس درست حسابی مرتب بپوشید، مخصوصا دیتای اول یا حالا دیتایی که دارین معمولا سعی کنین مرتب باشید. یه نکته خیلی مهم که هست و باید بهتون بگم اینه که ناامیدیه. یعنی درسته که ممکنه شرایط جامعه شرایط ایدئال تو نباشه، یه سری موفقیتایی که میخوای بهش نرسیده باشی، با یه سری چالش ها مواجه باشی، مالی، شغلی، خانوادگی یا هر چیز دیگه، خیلی خوب اوکی برای همه وجود داره. اما میخوام بهت که اگر آدمی باشی که ناامیده، 100% اعتماد به نفست فوق‌العاده میاد پایین و همچنین استرس و اضطراب زیادی داری. دقیقاً این دو تا نکته، اعتماد به نفس پایین و استرس زیاد، باعث میشه که جواب نه رو بشنوی و یا اون دختر پیش تو احساس امنیت نکنه. وقتی کسی نمیتونه واسه خودش هدف و آرزو داشته باشه، چطوری میتونه این حس حمایت امنیت رو به یه دختر بده؟ هر چقدر که اون دختر خودش موفق باشه و آدم اوکی باشه توی زندگیش، این انتظار از تو هم پس 100% داره.
چه بسا توقعش یه ذره بالاتر باشه. اگر یه زن قوی و موفق میخوای تو این موضوع حتما باید حواستون جمع باشه. اگر بابت رابطه‌ای که قبلا داشتی شکست خوردی، بابت موقعیت شغلی که قبلا داشتی شکست خوردی، یا هر چیز دیگه‌ای که ناامیدت کرده، بیا بشین سفره دلتو باز کنی و صحبت کنی و ببخشید غر بزنی و ناله کنی، اصلا بهش نمیتونی حس خوب بدی. سعی می‌کنه ازت دور بشه، چون احساس می‌کنه لازمه که اون ازت حمایت کنه. اگر هم در مواردی خانومی باشه که جذب این موضوع بشه و بخواد حتی تو رو حمایت بکنه، بعدها با چالش‌های زیادی باهاش مواجه میشی، چون اونم در دراز مدت به خاطر اون باگی که داره حس خوب باز نمیگیره ازت. درسته اولش دوست داره فداکاری کنه، حمایتت کنه، کمکت کنه، اما کم کم یا موضع قدرتی تو میاد پایین، یا اینکه اصلا اون حس بدی از این موضوع کم کم میگیره و نمیتونی جایگاه خاص خودتو توی رابطه داشته باشی و به شکست. نکته مهم بعدی که یکم قبلا بهش اشاره کردم، نداشتن هدف و چشم انداز شغلیه. یعنی که حتی اینکه اگر آدمی هستی که هنوزم صرفا نشسته پای بازی‌های کامپیوتری، نمیدونه چه شغلی رو انتخاب کنه، نمیدونه چه رشته‌ای رو انتخاب کنه، نمیدونه واقعا باید برای زندگیش چی کار بکنه، در حتی منبع درآمد حداقلی رو هم نداره، باید واقعا یه فکری به حال خودت بکنی. ببین چرا؟ چون که خانوما دقت میکنن اون آدمی که تو رابطه باهاش قرار میگیرن چه هدف و چه چشم اندازی واسه زندگیش داره. با این جمله که ما که نمیخوایم با هم ازدواج کنیم، حالا میخوایم یه ذره عشق و حال کنیم، حالا میخوایم فلان کنیم، نمیتونی خانم‌ها رو تو این موضوع قانع بکنی. حتی اگر قرار باشه یه به اصطلاح اشغال 1 ماه 2 ماه هم با هم داشته باشین، اون دختر برای اینکه حس خوبی داشته باشه و بتونه با تو ارتباط بگیره، این موضوع براش خیلی اهمیت داره که ببینه آدم قدرتمندی هستی، برای زندگیت هدف داری و برنامه ریزی داری و صرفاً وقتتو تلف نمی‌کنی. پس خیلی این نکته اهمیت داره. توی دهه 20 زندگیت هستی، یا اینکه آخرای این دهه داری به 30 سالگی میرسی و هنوز فکری به حال این موضوع نکردی و یه سری مثل سری قبل که گفتم ناامیدی ها، ترسا و نگرانی هایی داری تو زندگیت که نمیذاره پیش بری، حتما با مشاور متخصص مشورت کن، این موضوعات و چالش ها رو حل کن و بعد به دنبال این باش که بخوای توی رابطه موفق و سالمی قرار بگیری، که در غیر این صورت دختری نمیتونه واقعا شیفتت باشه و توی رابطه پایدار باهات بمونه. شاید حالا با خودتون بگین اگه دختری واقعا مستقل و قدرتمند باشه این چیزا واسش مهم نیست. اتفاقا کاملا برعکسه، نه تنها به این چیزا بیشتر دقت میکنه و واسش مهمه، بلکه اصلا حس خوبی بهش میده. ببینین کسی که خودش هدف داره، کسی که خودش از نظر مالی قدرتمنده، پس خیلی براش مهمه که شما هم بتونید این موقعیت ها رو داشته باشین، چون حداقل میخواد این امنیت و حس حمایت از شما داشته باشه که لازم نباشه تمام هزینه ها رو 2 روز دیگه تو زندگی خودش متقبل بشه و احساس کنی که فقط با یه آدمی سر کار داره که نمیدونه تو زندگیش چی میخواد و داره چی کار میکنه. پس حواستون به این موضوع باشه. سعی کنین توجیه نکنین با انرژی منفی و حس بد که من نمیتونم کاری بکنم، تقصیر من نیست، شرایط جامعه است، همه همینطورن، نمیتونین این موضوع رو توجیه کنین. اگر که میخواین آدمی باشین که تو رابطه‌اش موفقه و میتونی یه زن رو شیفته. یه نکته خیلی مهم بگم، خیلیاتون شاید الان با خودتون بگین که بابا من اصلا تو مرحله ام که از وارد رابطه نشدم، چیکار کنم، اصلا چجوری بهش بگم، چجوری بگم که جواب مثبتم بگیرم. این یه نکته، البته این خیلی حرف داره ولی یه نکته توش بهتون میگم. خانم از مردایی که مستقیم و رک صحبت میکنن خیلی خوششون میاد. البته حواست باشه فرق زیادیه بین اون مردی که خیلی گستاخانه و پررو حرف میزنه و غیر مستقیم منظورشو میگه و بین اون مردی که خیلی مستقیم و واضح و روشن صحبت میکنه و همچنین قدرتمند. اگر توی مرحله هستی که هنوز بهش پیشنهاد ندادی، خب و فکر می‌کنی آمادگیشو نداری و اعتماد به نفس پایین داری، روی این موضوع که باید کار بکنی به صورت جداگونه. اما اگر زمانی بود که احساس کردی موقعیتش هست و شرایطشو داری، حتما خیلی مستقیم موضوع رو باش مطرح بکن و بگو که قصد داری باش بیشتر آشنا بشی و بیشتر ارتباط بگیری و فوری اینطور مطرح نکن که بی با هم وارد رابطه بشیم خیلی سریع. اگر احساس میکنی که اونقدر اشتیاق نمیبینی و به زمان احتیاج داری تا خودتو نشون بدی و شیفته خودت بکنیش با تکنیکایی که میگم، بگو که دوست دارم بیشتر با هم آشنا بشیم، بیشتر رفت آمد داشته باشیم، بیشتر همو بشناسیم، در ارتباط باشیم تا بتونی بیشتر خودتو نشون بدی و بعد هم کنار بیستی منتظر جواب بمونی و حالا اینکه جواب چی باشه نباید اعتماد به نفس تو رو زیر سوال ببره. حالا اگر خیلی اون آدم برات مهمه میتونی بیشتر تلاش کنی، از تکنیک‌های بیشتری استفاده کنی و اگر هم که خب سوسو بوده
این قضیه میتونید منتظر بمونید جواب رو. یه نکته خیلی مهم بینش بهتون بگم، وقتی دارین این درخواست رو میگین حواستون باشه سرتون پایین نباشه، به کفشاتون نگاه نکنید، زل نزنید، تو افق محو نشید، به اون یکی نگاه نکنید، تو چشماش نگاه کنید، باهاش ارتباط چشمی بگیرید و توی اون لحظه موضوعتون رو مطرح کنید و بهش بگید. به عنوان موضوع بعدی، ویلا نگم از زبان بدن ضعیف. نمیدونم چرا باید یه سری آقایون و خانم ها اینقدر زبان بدن ضعیفی داشته باشن. بابا حواست باشه وقتی که داری باهاش صحبت میکنی علاوه بر ارتباط چشمی که داری، قوز نکن، صاف بشین، خیلی با اعتماد به نفس بشین، هی نگاهتو پرت اینور اونور نکن، حواست باشه داری چی میگی. اگر توی این محیط شلوغی هستی انقدر صدات آروم نباشه که نفهمه و الکی بگه آره و یا اینکه اصلا هی بخواد تکرار کنی یه موضوع. خیلی بلند و شمرده صحبت کن. زبان بدن تو خیلی توی این موضوع و توی این مورد اهمیت داره. اینکه داری صحبت میکنی یا نشسته به حرفاش گوش میدی و مدام پاتو تکون میدی و مدام داری ناخوناتو میجویی یا یه رفتاری این چنین داری، نشون از استرس و اعتماد به نفس پایین توه. اینا واقعا مخربه. حواستون به این عادتاتون باشه، به این استرساتون باشه. اگر ریشه داره به خاطر موضوعی حتما با مشاور مطرحش کنین، رفعش بکنین اگر نیاز به کمک دارین. ولی اگر میبینید بر حسب سری عادته که معمولا هم نیست، خودمون رو گول میزنیم و بر ریشه رفشه، سعی کنین تلاش کنین و رفع. اینکه بهتون میگم ارتباط چشم برقرار بکنین، اینکه مستقیم باید بهش نگاه کنین. اگر که داره حرف میزنه و بهش نگاه نکنید، چشمتون این ور اون ور بچرخه، احساس میکنه که حوصلتون سر رفته و این بحث ادامه پیدا نمیکنه. یا اینکه اگر که با جوابای خیلی کوتاه یا بری تو فکر وقتی داره حرف میزنه و صحبت‌ها رو ادامه ندید، احساس میکنه که آدم کسل کننده و خسته کننده یه، پس حرف زدنش رو ادامه نمیده. شما هم که اگر کم حرف باشید و ادامه ندید که دیگه واویلا. موقع حرف زدن باهاش یا موقعی که داره حرف میزنه به کفشاتون نگاه نکنید، واقعا پایین و مدام نگاه نکنید یا سقف رو نگاه نکنید. اینا باعث میشه که نشون بدید آدم کم روی هستید و نمیتونید ارتباط چشمی لازم رو برقرار کنید. نکته مهم آخر این که آقا ریلکس و آروم باشید. وقتی که بهترین مکالمه‌هایی هستن که توی راحت ترین حالت شکل میگیرن. یعنی اگر که از رفتن به یه رستوران معذبید یا جایی اذیتتون میکنه یا احساس ناراحتی میکنید، البته مکان مناسبی رو لطفا انتخاب بکنید. سعی کنید حالا اونجا خیلی نرین یا مکانهای خیلی شلوغ رو انتخاب نکنید. یه جایی باشه که آروم باشین و بتونین به آرومی صحبت کنین و نگران نگاه‌ها یا اتفاقای اطرافتون نباشید. و یه نکته مهم دیگه این که خب قطعاً چه خانوم چه آقا باید جای شوخی یا جای جدی رو بلد باشن، اما اینکه مدام بخواین چون دیت اول جدی صحبت کنین، هدفمند صحبت کنین، احساس کنین این باعث میشه که حس خوبی بهش بدین، سخت در اشتباهین. شما باید یه مقدار اون حس شوخ طبعی و راحت بودنتون رو هم انتقال بدین که اونم بتونه راحت باهاتون برخورد بکنه. خب خانوما نسبت به آقایون دیرتر ارتباط میگیرن، یه ذره خجالتی ترن، حالا بستگی به برونگرا و درونگرا بودنشون داره. این شمایید که با رفتاری که دارید، با صحبتایی که میکنید و زبان بدنتون این حس آروم بودن، ریلکس بودن رو بهش میدین و این حس حمایت رو هم بهش میدین که میتونه کنار شما خیالش راحت باشه. پس حواستون باشه خیلی خشک و جدی و رسمی برخورد نکنین و یه مقدار شوخ طبعی داشته باشین. حالا نمیگم مثل کمدینا باشین، نه، یه مقدار شوخی داشته باشین ولی کل ماجرا رو به شوخی نگیرین که احساس کنه فقط اومدین که خوش بگذرونین، یه لحظه‌ای باشین و برین، و چون این خیلی حس بدی به خانم‌ها میده. و سعی کنین مخلوطی از این دو مورد رو داشته باشین و کم حرف هم نباشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده شما چند تا نکته بگین که بقیه تو کامنت ازش استفاده کنن. همچنین لایک و حمایت یادتون نره. اگرم برای اولین بار این ویدیوهای منو میبینین، من مریم جعفری هستم، روانشناس بالینی. توی کانالم از تکنیکایی که روانشناسی تو زندگی به کارت میاد صحبت میکنم. سابسکرایب کن که بتونی بقیه ویدیوها رو هم ببینی.